طی سالهای گذشته یک جریان اجتماعی برای بزرگداشت شخصیت‌های بزرگ تاریخی شکل گرفته. اما در مقابل آن، گروه‌های حاشیه‌ای نیز وجود دارد که تحت تأثیر ایدئولوژی‌های مارکسیستی و یا تصورات شبه مذهبی به تخریب و دستکاری این روند اجتماعی مشغول است. در ضمن رسانه‌های خارج نشینی را مشاهده می‌کنیم که سعی دارند این جریان اجتماعی خودجوش را به نفع خود و مقاصد سیاسیشان مصادره کنند که نمونه‌ای برجسته از این تقابل مناقشه بر سر برپایی مراسم گرامیداشت 7 آبان در پاسارگاد است. با این مقدمه 7 آبان چه روزی است و چرا برای ما ایرانی‌ها مهم است؟ نخستین دلیل آن که 7 آبان از نظر تاریخی روزی مهم در سرگذشت جهان و تمدن ایران است. زیرا در این روز با ورود صلح‌آمیز کوروش به بابل، قلمرو سیاسی ایران زمین یک پارچه شده و کشور ایران تأسیس می شود. اهمیت یک پارچه شدن سیاسی ایران زمین به قدری است که باید 7 آبان را روزی ویژه و برجسته در سراسر تاریخ جهان باستان دانست. چون تعداد کمی از رخدادهای سرنوشت ساز و نمادین در سراسر تاریخ باستان وجود دارد که پیامدهای آن به صورت ملموس بر زندگی مردم تأثیر گذاشته و تا امروز هم تداوم یافته است. دلیل دوم اهمیت فرهنگی این روز است. تا پیش از ظهور کوروش بزرگ تنها یک شکل از سیاست در جهان باستان وجود داشت که در آن حاکمان بر اساس اعمال زور، خشونت نظامی و ایجاد هراس فرمانروایی می‌کردند و کوروش این روند عمومی سیاست را یک تنه تغییر داد و شیوه جدیدی از قدرت را بر مبنای مهر و دادگری و جلب رضایت مردم پایه‌گذاری کرد که نقطه اوج این سیاست یعنی ورود صلحجویانه کوروش به بابل در همین روز 7 آبان به وقوع پیوست. پس در چنین روزی شکل تازه‌ای از سیاست در جهان باستان ظهور کرد که میتوان آن را آشتی پارسی یا سیاست ایران شهری نامید و قوانین آن هم برای اولین بار در لوح مشهور به حقوق بشر مدون شد که کمی بعد از 7 آبان یا بنا به تفسیری در 7 آبان نوشته شده و دلیل دیگری برای اهمیت این روز است. دلیل سوم نقشی است که این روز در زندگی کنونی ما ایفا می‌کند. باید توجه کرد که 7 آبان کاملاً خودجوش و مردمی و بدون پشتیبانی دولت و یا سازمانی خاص به عنوان روزی نمادین برگزیده و با مراسمی در اطراف پاسارگاد گرامی داشته می‌شود که تحولی اجتماعی را نشان می‌دهد. این جریان اجتماعی با همه کاستی‌هایش که در مواقعی با کژفهمی نیز همراه شده تا همینجا هم توانسته خودش را سازمان دهد و با روندی درست و مهرآمیز پیش برود و بدون شک با چند افت و خیز مسیر تاریخی و هویت بخش خود را طی خواهد کرد. یعنی رویداد 7 آبان گذشته از اینکه به عنوان رخدادی تاریخی و سیاسی ارزشمند است، به این دلیل که به نقطه‌ای محوری برای بازسازی هویت ایرانیان تبدیل شده، دارای اهمیت فراوانی است. با توجه به این سه چشمانداز نتیجه می‌گیریم 7 آبان روزی مهم است و به تدریج مهمتر هم خواهد شد. پس هر کسی برای تثبیت اعتبار این روز و همچنین از بین بردن جعل‌ها و امور نابخردانه و غیر علمی پیرامون آن بکوشد و در شکل دهی آن به عنوان سال روزی با محتوای جمعی شاد و عقلانی نقش ایفا کند، رد پای نیک و ماندگاری از خود و برای جامعه به جا خواهد گذاشت.